شما که دارید این ویدیو رو تماشا می‌کنید احتمالاً کار با بلندر رو بلدین یا تازه می‌خواید شروع کنید. سلام، من آریان هستم. خوش اومدید به کانال من. بلندر یه نرم افزار 3D سبک و رایگان هستش برای مدل سازی، تکسچرینگ، رندرینگ و همینطور VFX. شما میتونید از توی سایت خودش دانلود کنید و نصبش کنید که روی یه سیستم معمولی هم جواب میده. بعد میتونید روش پلاگین یا ادآن نصب کنید که این ادآن ها میتونن توی سرعت کارتون بهتون کمک کنن که شما زودتر به اون نتیجه دلخواه برسید. با من همراه باشید تا چند تا از این ادآن ها رو بهتون نشون بدم. ببینید من قبلا نحوه نصب ادآن ها رو بهتون گفتم. از قسمت پرفورمنس قسمت ادآن اینجا اینستال رو بزنید، اون فایل زیپ رو شما میزنید و نصب میشه. من این رو از روی کیبورد میزنم. اینجا از قسمت سمت راست تبایی که سمت راست قرار داره نوشته ها، اینجا اداناتون میاد دقیقاً اینجا نصب میشه. این ادان ریل استون اصلا برای خود بلندر هستش. از همینجا شما اینجا سرچ کنید ریل استون، آبجکت ریل استون، این تیکش رو شما میذارید و نصب میشه. اینجا بذارید من یه پلن بیارم، کریپتویی بزنم و از اینجا هم بهش ساب دیوایت بدم. اینو من روی اد استون بزنم روی این پلن. تا همونطور که میبینید با یه ادان میتونیم یه همچین برفی رو درست کنم. من توی رندر هم میرم، دقیقا اون رفلکت نور رو هم داره. از این قسمت هم کم و زیاد میشه. این هم هیتش واسه ارتفاعشه. به من اگه از اینجا یه خود اینو کم کنم، یه بار دیگه من اد استور رو بزنم، خب من مقدار اینو کم کردم و دیگه تو همه ناحیه‌اش به صورت یک نواخت برف اعمال نمیشه. یک نقاط خاصی اون حجم برف رو واسه ما کمتر میکنه. خب از قسمت کرییت ما اینجا اینو بعدا من خب توی یه ویدیوی مجزا دیگه راجع به صحبت می‌کنم، راجع به رند کرییت، که این برای درست کردن کوه و مناطق بیابونی اینا استفاده میشه. ادان بعدی بولترون، این برای بذارید من دو تا آبجکت بیارم. من یه کیوب میارم اینجا، شیفتی رو میزنم، ازش یه کپی میگیرم، اینو میذارمش اینجا، دقیقاً میذارم روی سالید. ببینید اینجا من جفتش انتخاب میکنم و بولیان دیفرنس رو میزنم. از اون قسمتی که توی مکعب رفته کم میکنه. اگه جفتش انتخاب کنم و بولیان اونیون رو بزنم، جفتش رو با هم یکی میکنه. و در نهایت گزینه سوم رو اگه بزنم، یعنی جفتش انتخاب بشه و گزینه سوم رو بزنم، اون قسمت دقیقاً وسطش رو نگم داره که وجه مشترک داره. خب من این اینجا حذف کنم و خب ادان ترانسپورتیشن که لینکش این بالا واسهتون میذارم اینجا، کامل بهش توضیح دادم که این برای آوردن ماشین و کلا وسایل نقلیه است که هواپیما اینا هم داره. ریک شده هم هستش. شما میتونید از این قسمت هر ماشینی خواستید با کیفیت HDR با کیفیت HD یا لو پولی اد ویکل رو بزنید اینجا و میک ادیتیبل فور انیمیشن رو بزنید و این رو خیلی راحت میتونید ریک کنید. ادان بعدی HDR میکر هستش. این همون کار HDRI رو انجام میده، همون محیط، نور محیط رو، همون تصویر و نور محیط و بازتابش به آبجکت رو برامون انجام میده. ادان بعدی RDB Lab، این برای مثلا من اینجا یک کیوب میارم و این رو میخوام تخریبش کنم که در هم بشکنه و خورد بشه، که من این رو بعدا حتما یه ویدیوی مفصل باید واسش بذارم، نمیشه اینجا توضیح داد. یه ویدیو آموزشی مجزا میخواد. کلا اینجا میخوام یه گذری از ادان ها رو بهتون نشون بدم. مثلا توی قسمت چیه پارتیکل ایکس، اینجا مثلا یه سری ادانه وجود داره که برای مختص پارتیکل و نور هستش. خب مثلا اگه بخوام یکیش رو بیارم اینجا، من همین این رو اد پریست رو میزنم اینجا وارد رندر میشم و تیک بولیان رو هم میزنم. بذارید من این کیوب حذف کنم اینجا و ببینید دیگه همچین چیزی رو به ما میده. تک تک اینا رو من حتما یه ویدیو جدا و مجزا آموزشش رو واسهتون میذارم. فعلا داریم معرفی میکنیم ادانا رو که میتونیم از ادانا اینجوری استفاده کنیم. خب ادانا بعدی پور اسکای رو مدلی که من روی این بزنم، اینم دقیقاً همون کار HDRI رو انجام میده. واسه همون باستاب محیط و نور و اینا رو واسه انجام میده که میتونیم روزش کنیم، شبش کنیم. از همینجا کاملا قابل تغییر هست. من روی اپلای میزنم، مثلا غروب باشه، صبح باشه یا شب باشه، چه ساعتی باشه، این دقیقاً همون کار رو برامون انجام میده. اما یه ادان خیلی کاربردی که بهتون میگم حتما نصب کنید، همین اول کار بلندر کیت هست. شما این رو نصب کنید، ببینید میاد اینجا. بعد از اینکه نصب کردید، از همینجا شما مثلا میتونید سرچ کنید. مثلا من ربات رو سرچ میکنم اینجا، ببینید میتونید آبجکت HDRI یا تکسچر
دانلود کنید و مستقیم وارد بلندر میشه. خب من الان ربات رو مثلا سرچ کردم و از همینجا البته خب این قفل هستش، این پولیه، ولی خب رایگان هم داره. مثلا الان من همین این رو میبینید قفلم نداره، روی این مثلا میتونم بزنم و میزنم که دانلود شه. خب صبر میکنم تا میبینید داره سبز پر میشه و از همین قسمت هم داره میزنه چند درصدش تا الان دانلود شده. چقدر طول میکشه دانلود شه. بکنم نتمو اون شده امروز، یا اینکه مدل، خب مدل سنگینی شاید. بعد زدم مثلا من رباتیک سرچ کردم، زده فایند 307 مدل رو واسه ما پیدا کرده بخش ربات. از این بالا هم شما میتونید مثلا ببینید تکسچر داره، HDRI داره، آبجکت سه‌بعدی داره، روی این میزنید و سرچ رو میزنید قشنگ مستقیم وارد بلندر میشه. خب مدل دانلود شد، من کیوبا رو حذف کنم بیاد. این دقیقا همون مدلی که ما زدیم دانلود کردیم و این رو بزنم بره، این هم که نمیخوایم. من زدم ربات یه چیز نمیدونم دقیقا چیه، این رو واسمون دانلود کرد و میتونیم ازش استفاده کنیم. اگه میخواید ببینید که وقتی از اینجا یه چیزی رو سرچ میکنید و دانلود میکنید، مثلا یه مدل سفید دانلود میکنید، میخواید ببینید که اون فایلش کجا میره، از قسمت ادیت پرفورمنس توی قسمت ادان اینجا همین پلاگین یا ادان بلندر کیت رو سرچ میکنید، اینجا روی این فلشینگ میزنید اینجا و مثلا ببینید من اینجا زدم که توی قسمت دی مای پروژکت بلندر کیت اینجا میره، توی این پوشه میره. یعنی شما اون آبجکت سه‌بعدی که دانلود میکنید یا حالا HDRI باشه یا هر چیز دیگه میاد توی این قسمت. یعنی توی اگه خواستید تو درایو سی نره، یه جا مجزا بره، از همین قسمت میتونید واسش تعیین کنید. خب من از اینجا کامل هست کنم بره. خب اعداد بعدی ببینید این گرید بریکری که اینجا هست، من روی این به اضافه میزنم. این میدونید برای چی؟ این بذارید بهتون بگم، این به صورت رندوم میاد. اینجا سایلنت نکردم. به صورت رندوم میاد واسه همون یه پلن میشینه اینجا که قابل ادیت هم هست و شما سید رو که بزنید پلن‌هاش تغییر میکنه اینجا و سایزش رو میتونید اینجا تغییر بدید. از قسمت ترانسفورم میتونید جابجاش کنید. اگه اسپلیت رو بزنید خب مجزا میشه، جدا میشه اجزاش. اگه تیکش رو که قطع کنید که به هم پیوسته است. از اینجا هیت ارتفاعش رو میتونید تعیین کنید که چقدر باشه. کلا با این ادان میشه سازه های فانتزی و تخیلی جالبی درست کرد. این رو هم همه این رو آموزشش رو به صورت مجزا توی ویدیوی دیگه حتما میذارم براتون. ادان بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم اسپایدر فای درست باکس سیستم هستش. این برای کلون درست کردن و ایجاد کلونی که به صورت پارتیکل میاد. مثلا ما میخوایم چند تا پرنده رو توی آسمون نشون بدیم یا مجموعی از حشرات یا حیوانات یا حتی انسان ها رو، این دسته بندی هاشو میاد واسه ما انجام میدم. مثلا من اگه بخوام یکیشو بزنم، مثلا روی یک روز بزنم اینجا و اد باکس سیستم رو اینجا بزنم و پلیش کنم، میبینید اینجا واسه ما اون دسته پرنده ها رو اعمال میکنه و وارد صحنه میکنه اینجا، که فکر میکنم میشد کلاغ دیگه. درسته؟ بذارید من اینجا یه رندرم اگه بگیرم، فکر کنم تکسچر هم داشت. آره تکسچر هم خودش داره که حتما من توی ویدیو این خودش این ویدیو مفصل میخواد چجوری اینو بیاریم، چجوری کنترلش کنیم و باهاش کار کنیم. سیتی رود هم برای درست کردن جاده و ایناست که من اگه بخوام اینجا از قسمت ریپیت ما میتونیم مقدارش رو تنظیم کنیم و من ستاپ رو بزنم و روی رندر هم هستیم میاد واسه ما یه جاده آماده رو خیلی راحت میذاره. با هم ادان ترانسپورتیشن که واسه ماشین و اینا هم بود، راحت میتونیم توش ماشین هم بیاریم. دیگه بقیه ادان ها هم که برای خود بلندر فکر نکنم چیزی خاصی هم باشه. اگرم باشه من حتما میخوام تک تک ادان ها رو آموزشش رو واسهتون بذارم. حتما دو تا موتور رندر داره، یکی ایوی و سایکل که ایوی ریل تایم رندر میگیره، اما سایکل واقع گرایانه‌تر عملیات رندر رو برامون انجام میده. خب از ادان ها بهتون گفتم بیاید یه نگاه کلی هم به فضای ورک اسپیس بلندر هم داشته باشیم. خب ببینید این ورک اسپیسیه که من درست کردم. خب اسمش رو گذاشتم آریان. از اینجا من یه همچین پنجره اینجا درست کردم. از این قسمت دوربین هستش اینجا که میبینید و این قسمت هم برای تکسچر و شیدینگ و ایناست. این قسمت هم که دیفالت خوده بلندر. شما وقتی واسه اولین بار فکر کنم باز کنید از قسمت لی‌اوت همچین پنجره ای دارید. خب
که اگه میخواید فضای ورک اسپیس رو شخصی سازی کنید، ببینید این فلش رو میبرید اینجا که این حالت نشونه گیری به نمایش در بیاد. خب از اینجا این رو بکشید، میتونید یه تب دیگه، پنجره دیگه باز کنید اینجا و از این بالا از این قسمت میتونید مودش رو تغییر بدید. از اینجا مثلا من اینو میذارم روی یو وی ادیتور که یو وی ادیتور برای همین یو وی همین کیوب ما هستش. مثلا روی شیدر ادیتور میتونم بذارم که اگه روی شیدر باشه من از همینجا میتونم رنگش رو تغییر بدم که دیگه نیاز نباشه من وارد تب شیدینگ بشم و از اینجا بخوام تغییرش بدم. خب میام از همینجا شخصی سازی میکنم. و اگرم میخواید این دوباره به حالت اول برگرده، میبینید روی این خط، این لاین میاید و از اینجا راست کلیک میکنید و جون اریاز رو میزنید به این سمت، به سمت راست. این کامل میاد و به اون میچسبه. خب من با اسکرول موس میتونم زوم کنم، زوم این کنم، زوم اوت کنم. اگه اسکرول موس رو روش نگه دارم کلیک کنم میتونم به دور سوژه بچرخم. اگه شیفت رو نگه دارم و اسکرول رو نگه دارم میتونم پن کنم به سمت راست و چپ. شیفت ای رو از روی کیبورد بزنم، میتونم از قسمت مش میتونم آبجکت وارد صحنه کنم. مثلا من میتونم یه کیوب وارد کنم اینجا، شیفت دی رو بزنم میتونم ازش دوپلیکیت کنم، یعنی تکثیرش کنم، ازش کپی بگیرم. ببینید کلا ما شیفت ای رو که میزنیم تقریبا همه چی رو اینجا میتونیم بیاریم. یا شیفت ای رو میزنیم یا از قسمت اد این بالا، اگه نخواستید شیفت ای رو بزنید چون شورتکاته، از این قسمت میتونید از قسمت مش آبجکت های مختلفی بیارید. از قسمت کرو میتونید کرو های مختلفی بیارید، سورفیس، تکس باشه، ولوم باشه، مثلا بخش ابر و مه و اینا. آرمیچر واسه یه ریگ کردن و انیمیشن هست. امتی برای کنترل انیمیشنه. از قسمت ایمیج هم میتونیم که عکس و رفرنس بیاریم. لایت هم واسه نورپردازی و اینا، دوربین و چیزای دیگه. فورسید هم که واسه یه بخش نیرو باد میخوایم اعمال کنیم و اینکه ورتکس باشه چه نیرویی داشته باشه، مگنت باشه و چیزای دیگه. از قسمت آبجکت هم از قسمت ترانسفورم که دقیقا همون کارا رو واسه انجام میده. ببینید مثلا من از قسمت ترانسفورم روی موو که بزنم این واسه ما تغییر میکنه. خب همین این رو میتونم با شورتکات جی رو از روی کیبورد میزنم و این رو میتونم حرکت بدم. یعنی از این هر چی که اینجا هستش ببینید این بغل زده. مثلا اگه بخواید روتیت کنید آر رو از روی کیبورد میزنید و این رو میتونید روتیتش رو انجام بدید. برای اسکیل کردن هم اس هستش، من میتونم این رو بزرگ و کوچیکش کنم. و از قسمت ست اورجین ببینید اینجا نوشته مثلا اورجین تو جیومتری تو اورجین یا اورجین تو جیومتری. ببینید هر آبجکتی یه نقطه‌ای داره که میشه مرکز ثقلش، خب که کل محور اون داره میچرخه. من اگه بیام مثلا این مرکز ثقل رو از این قسمت تیک اورجین رو بزنم، من این رو میتونم مثلا بیارم مرکز ثقلش رو بیارم اینجا. اتفاقی که میفته من دوباره تیک اینو برمیدارم. اگه بخوام این رو روتیت بدم خب میاد حول محور این میچرخه دیگه، توی مرکزش قرار نداره. خب من اگه بخوام دوباره این رو برگردونم مرکز، میام چیکار میکنم؟ میام روی همین آبجکت سلکت هست از قسمت آبجکت ست اورجین تو جیومتری رو میذارم، دوباره میره توی قسمت مرکز و اگه این رو من روتیتش رو بزنم از وسط میچرخه. این واسه چه مواقعی هست؟ مثلا من میخوایم یه دونه در درست کنیم، بذارید من یه دونه آبجکت بیارم اینجا، شیفت ای رو میزنم و از اینجا، البته خب همون کیوب هم من میتونم اوکیش کنم. من این رو خورده باریک و چیز کنم. اینم بگم که الان من دارم اسکیل میکنم. ببینید من اس رو میزنم، ما سه تا محور داریم، Z داریم، X و Y یا همون Y. من S رو میزنم مثلا بر محور X، این رو به سمت بالا اسکیل میکنم. این محور Z میشه این طرفش و محور Y به این سمت. یعنی شما S رو میزنید و Y رو بلافاصله مثلا میزنید و اسکیل رو انجام میدید. مثلا حالا این میشد یه در. خب این مرکز ثقلش وسطشه. خب من الان میام اینو چیکار میکنم؟ میام از اینجا، چرا همش اینو میذارم؟ از قسمت آپشن این رو میذارم روی افکت اونلی رو میذارم روی اورجین و این رو میارم مثلا به این سمت، میارمش اینجا. حالا من اینو چیکار میکنم؟ میام روتیتش میدم. اینو باید حتما بردارم. ببینید این میشه مثلا باز و بسته کردن یک در. این به این در میخوره. دوباره بخوام برگردونم به حالت عادی، این رو دوباره اورجین تو جیومتری رو میزنم.
ما یه مواقعی هستش که روی آبجکت یه سری تغییراتی اعمال کردیم و اون رو باید اپلایش رو انجام بدیم. از همین قسمت، از قسمت اپلای، ما مثلا اگه اسکیلش کردیم پس اپلای اسکیل میزنیم، اگه لوکیشنش رو تغییر دادیم یا روتیشن چرخشش رو میتونیم اینا رو روش اعمال کنیم، یا آل ترانسفورم میذارم که روی همه ابعادش اپلای رو انجام بده، یا اون کار انجام میدم، یا روی آبجکت کلیک کردم من کنترل A رو میزنم و از اینجا مثلا آل ترانسفورم یا اسکیل رو میزنم. این واسه بخشی که ما میخوایم یه سری مودیفایرها یا توی بخش به خصوصی از انیمیشن بخوایم این کارا رو انجام بدیم، این اپلای رو باید حتما انجام بدیم که یه وقت توی جلوتر به ما ارور نده. خب من تب رو که از روی کیبورد بزنم من وارد بخش ادیت مود میشم. ببینید از اینجا من میتونم سویچ کنم روی آبجکت مود یا ادیت مود. ادیت مود مثلا من میخوام از این قسمت، ببینید اینجا رو ورتکس داره، ببینید به این نقاط میگن، به این نقطه ها میگن ورتکس، به قسمت اضلاع به اینجا میگن اج، و به این قسمت که صفحات اون مکعب میشه به اینا میگن فیس. که شما از اینجا 1 و 2 و 3 رو که از روی کیبورد بزنید میتونید از همینجا هم سویچ کنید به جای اینکه روی اینجا کلیک کنید. مثلا من از روی صفحات رو یا همون فیس من میتونم اینجا، ببینید از این قسمت از لیست سمت چپ مثلا من میخوام این رو اکسترودش کنم مثلا به سمت جلو. خب من روی این که نگه دارم دسته‌بندی های اکسترود متفاوتی داره. مثلا من روی هم اولیه که بزنم، روی این به اضافه که بزنم، ببینید اکسترود به سمت داخل میتونه بیاد و به سمت بیرون، که همین رو هم من میتونم اسکیلش کنم. با این کار ما مدل سازی رو انجام میدیم. یا میتونم شورتکات ای رو از روی کیبورد بزنم و اکسترود رو انجام بدم. اینست داره، مثلا من اینست رو میزنم و اون دامنه و ناحیه‌اش رو واسه من کوچیک‌تر میکنم و دوباره من میتونم اکسترود رو انجام بدم. بیول رو ما داریم اینجا. بیول واسه لبه ها هستش، میبینید ما لبه هاشو اینجا تنظیم میکنیم. از این قسمت ما میتونیم لوپ کات بهش اضافه کنیم و به صورت عمودی و افقی بهش لوپ کات رو اعمال کنیم. من اینجا چند تا لوپ کات بهش میدم. از اینجا به صورت دستی من روی نایف میزنم و میخوایم همون عملیات لوپ کات رو انجام میده یا همون برش زدن، که اینجا ما به صورت دستی این کارو میکنیم و اینتر رو میزنیم. اتفاقی که میفته مثلا ما میخوایم این قسمت رو بذارید روی فیس برم، ما میخوایم فقط این قسمت رو اکسترود کنیم. میبینید به حالت برشی که واسه ما انجام داده ما این قسمت رو اکسترود رو انجام میدیم. البته من نمیخوام کامل خب توضیح بدم، فقط میخواستم یه معرفی باشه. از اینجا هم که خب تبای مختلف بلندر هستش، قسمت اسکالپینگ رو ما اینجا داریم، واسه طراحی کاراکتر هستش، یو وی ادیتینگ واسه مباحث و تکسچر پینت واسه مباحث مربوط به تکسچر و متریال، و اون مپی که روی آبجکت هستش. شیدینگ هم که واسه خود متریاله که بهتون گفتم اینجا میتونیم رنگش رو عوض کنیم واسه آبجکت ها رو. من روی نیو متریال مثلا میزنم و رنگ این رو مثلا روی زرد تغییر میدم و همون لحظه واسه من اعمال میشه. از قسمت انیمیشن، از قسمت دوب شیت و اکشن ادیتور، اینجا مباحث مربوط به کی فریم وجود داره، که مثلا من اگه بخوام اینجا با اینجا ما شورتکات آی رو داریم اینجا، مثلا من لوکیشن یه دونه کی فریم بهش میدم و توی فریم جلوتر میبرمش اینجا و دوباره یکی فریم دیگه بهش میدم. میبینید من اگه پلی رو بزنم یه انیمیشن واسه ما اعمال میشه. و از این قسمت من میتونم تو تنظیمات گراف ادیتور من از اینجا میتونم کنترلش کنم که سرعتش چقدر باشه و نرمتر باشه، سختتر باشه، که با راست کلیک کردم و از قسمت مثلا ایزی تاک ایزی این باشه، ایزی اوت باشه، مثلا ایزی اوت واسه زمانی که میخواد آغاز بشه، ایزی این واسه آخرای انیمیشن هستش، که اینو هم باز یه ویدیوی جدا میخواد که مفصل باید راجعش صحبت کرد. رندرینگ هم که واسه رندر گرفتن اینجا که از همین قسمت ما رندر ایمیج رو داریم، رندر انیمیشن رو داریم میتونیم انجام بدیم. کامپوزیت هم که توی ویدیوی قبل من راجع به VFX صحبت کرده بودم، VFX و جلوه های ویژه، که من این یوز نود هم بزنم اینجا، راجع به یه سری مباحث VFX من صحبت کردم اینجا و بقیه تبع موشن چرکینگ داریم و راجع به این هم من صحبت کردم و ویدیو ادیتینگ که همون تدوینش میشه. از این قسمت هم که اول ویدیو بهتون گفتم که دو تا موتور رندر داریم، من وارد رندر میشم. از همینجا از همین بالا ما میتونیم سویچ کنیم. ببینید اینجا وایر فریم هستش که
که اون ساختار آبجکت رو به ما نشون میده و ما میتونیم سویچ کنیم مثلا تو قسمت متریال و آبجکت که اگه رنگی داره رنگش رو به ما نشون میده و در نهایت سویچ میکنیم روی رندر که ما الان روی موتور رندر ایوی هستیم که ما یه دونه سایکل هم داریم که گفتم ایوی ریل تایم میگیره و سایکل خب با کیفیت تر رندر میگیره که اینجا ما تنظیمات مختص خودش رو داریم. از قسمت رندر ما مکس سامپل رو داریم، مثلا من معمولا میگم روی 128 رندر بگیره و تیک دینامیزش هم فعاله. از قسمت دینامیزر اگه کارت گرافیک RTX دارید خب این رو میذارید معمولا روی اپتیکس باشه. از قسمت لایت پت ها هم که باز حالا من توی ویدیو دیگه حتما کلا رندر رو مفصل بهتون میگم. ببینید اینجا مثلا ما توتالش کلا 12 تا میخواد بگیره سامپل رو و از واسه دیفوز مثلا روی 4. خب این حالت دیفالتشه، مثلا ما یه جاهایی مثلا گلوسی رو میبینید روی 4، ما یه جاهایی ما یه دونه شیشه داریم که نویز زیادی داره، مثلا ما این گلوسی رو مثلا میکنیم که 12 تا اون نویزش کمتر بشه یا میتونیم توتالش رو بکنیم 24. ولی خب و مقدار مکس سامپلش رو مثلا من میذارم روی 512. اینجوری ما میتونیم کنترل کنیم که رندری که میخواد بگیره بعضی جاها نویز میفته و اینطوری رندر با کیفیت تری میگیره. خب بقیه قسمتاش هم که بعدا توی ویدیوی مورد نظر حتما بهش میپردازم. از اینجا هم که ما تبای مخصوص خودش داریم، قسمت رندر آوتپوت واسه خروجی کار. ببینید اینجا رزولوشنش روی فول اچ دیه، اینجا فریم ریتش مثلا میتونیم بزنیم روی 30 فریم و فریم ریتش از 1 باشه مثلا تا 250. ببینید از این قسمت ما میتونیم مقدار ثانیه رو ما تنظیم کنیم. ببینید مثلا اگه 30 فریم باشه، ما اگه مثلا ما 40 ثانیه بخوایم، خب ما همینجا ببینید من 30 رو ضبط داره من میزنم، میبینید اون پایین 30 رو ضبط داره 40 میکنم و اینتر رو میزنم، پس میشه 1200 فریم. یعنی اگه شما میخواید 1200 اگه 40 ثانیه نیاز دارید میشه 1200 فریم، چون ما اینجا باید فریم رو حساب کنیم. پس 40 ثانیه میشه 1200 فریم. اگه مثلا میخواید مقدار محاسبه فریم رو انجام بدید، مثلا من اگه 20 ثانیه میکنم پس 20 رو ضرب داره فریم میکنم که هر فریم 30 فریم باشه، 20 رو ضرب داره 30 میکنم میشه مثلا 600 فریم. از قسمت آوتپوت هم که توی همون پوشه مورد نظر رندرتون میره اونجا خروجیش میشه و اینجا هم که فرمتش که معمولا روی پی ان جی باشه خب خیلی بهتره. جی پی هم داره، کلا فرمت های مورد نیاز رو داره، نه همه رو، ولی اینجا هم که آر جی بی رنگی یا بلک اند وایت همون سیاه و سفید هستش روی 8 بیت و اینا و دیگه همیناست. از قسمت ورد هم تنظیمات مربوط به HDRI و نور صحنه هستش که شما مثلا روی این کالر میزنید و از اینجا میتونید یه environment texture یا همون HDRI وارد صحنه کنید. برید اینی که اینجا میبینید این تصویر، این خودش یه ادانه. من میگم ادانه مختلف رو حتما بهتون میگم. مثلا من این تیکش رو فعال میکنم، روی اوکی میزنم، اینجا خودش یه ادانه که نورپردازی آماده واسم میده. مثلا من روی همین میزنم و ست آبجکت رو هم میزنم، اینجا من وارد رندر باید بشم که البته روی سایکل هم هستیم، این روی جی پی یو باید بشه. ببینید نور آماده به صحنمون میده. میبینید با کمک همین ادانه که من بهتون گفتم خیلی راحت ما میتونیم از همینجا میتونیم کنترلش کنیم. خب قسمت آبجکت هم که واسه کنترل همین آبجکت های اینجاست، همون ترانسفورم و جابجاییش رو همینجا میتونیم انجام بدیم. از قسمت ریلیشن هم ما مثلا میتونیم پرنتش کنیم به یک آبجکت دیگه که با هم دیگه پرنت میشه. مثلا من الان این رو به این پرنت کردم، اینو تکون بدم اون هم با اون حرکت میکنه ترانسفورمش، که من میتونم البته از همینجا هم مثلا جفتش رو انتخاب کنم، شیفت رو نگه میدارم و کنترل پی رو میزنم و از همینجا ست پرنت رو هم میتونم بزنم، ست پرنت آبجکت یا کیپ ترانسفورم. و کلی آپشن های دیگه داریم. از قسمت ویزیبیلیتی من شادو کچر رو تو قسمت ویدیوی VFX بهتون گفتم که برای چیه. از قسمت مودیفایرها میتونیم مودیفایرهای مختلفی وارد صحنه کنیم برای مدل سازی و کارهای دیگه. قسمت پارتیکل هم که کلا اصلا یه ویدیوی دیگه خاص خودشون میخواد و فیزیکو داریم که من اینا رو حتما توی پلیلیست خاص خودش میگم و ورتکس ها و تکسچر و اینا. همین دیگه. خواستم فقط یه ویدیو آشنایی با نرم افزار بلندر براتون بذارم که کسایی که
کانال رو ندارن و میخوان که، معتقدم که آموزش مقدماتی و پایه رو شما از هر جایی خب میتونید بگیرید. خب ویدیوش هم زیاده. من میخوام آموزشی بذارم که بیشتر به صورت تکنیکال باشه و سطحش هم متوسط رو به حرفه‌ای باشه و هر کسی هم خب نذاشته همچین آموزشی رو که بخوام من، چون همه مباحث میخوام بذارم، مدل سازی میخوام بذارم، شبیه سازی که منظورم میگم مثلا سیارات، مثلا مایع باشه، درست کردن آتیش، انفجار، اینا رو حتما من میذارم. پس شما اگه بلندر رو هنوز از پایه یاد نگرفتید، اول اما آموزش مقدماتی بلندر رو شما سرچ کنید و یاد بگیرید و این کانال رو هم از دست ندید که من و همین دیگه، منتظر ویدیویی که در آینده میذارم باشید.